بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و خسته نباشید خدمت شما شاگردای خوب و نازنین، انشاءالله خوب و صحتمند باشین و روز خوب و خوشی را آغاز کرده باشین. خب شاگردای خوب، رسیدیم به جلسه سوم درسی فیزیک صنف هشتم ما. در درس گذشته ما چی را خوانده بودیم؟ یاد شما مانده؟ آفرین، خوانده بودیم حرارت. حرارت چی بود؟ یک نوع انرژی بود که از جسم گرم به جسم سرد انتقال پیدا میکرد و حرارت یک واحد اندازه‌گیری هم داره. نه، گفتیم برای همه چیز وسیله اندازه‌گیری واحد اندازه‌گیری است. پس وسیله اندازه‌گیری حرارت چی است؟ شما در صنف 7 خوانده بودین ترمامتر. آفرین. و واحدش چی است؟ امروز براتون میگم واحد اندازه‌گیری حرارت چی است؟ کالوری هست. میگیم چند کالوری حرارت؟ خب درست است که ما حرارت یک قسم اندازه میگیریم که 20 درجه سانتیگراد، ولی همه انرژی ها را، همه انرژی ها، گفتم زغال سنگ انرژی است، نه؟ گاز انرژی است، تیل انرژی است، آفتاب انرژی است، نور آفتاب و اینمی حرارتی که از این چیزها به دست میآید را چی میگیم؟ واحد اندازه‌گیریش کالوری است. پس میگیم واحد اندازه‌گیری انرژی یا گرمایی که از همه انرژی به دست آمده کالوری هست. پس یک قیمت دیگه ای رو به یاد داشته باشین، یک کالوری 4.2 ژول هست. و عنوان درس ما نوشته میکنیم. جلسه چندم بود گفتیم؟ آفرین، جلسه سوم فیزیک صنف هشتم. خب چی گفتیم؟ که با کالوری ما انرژی اندازه میکنیم و گفتیم که یک کالوری چه مقدار انرژی است؟ یک کالوری 4.2 ژول است. یک کالوری مساوی است به 4.2 ژول. درست است؟ خب میریم به قسمت جدول. میبینین ده فکر کنید چی گفتم؟ من جدول رو براتون تشریح میکنم و شما ترتیبش انجام میتین خودتان در کتاب چایتان. در قسمت جدول میبینید غذاهای معمولی زردک، سیب، شیر، چپس، چاکلیت، روغن نباتی است. مقدار انرژی در یک گرام به اساس جول براتون گفته چقدر انرژی تولید میکنه یک گرامش. باز گفته زردک 1800 جول، سیب 2400 جول و به همین ترتیب تمامش. و مواد سوخت فسیلی، همین رقم اینی قسمت با یک قسمت جدا ترتیب میکنین. درست است؟ مواد غذایی رو جدا یک جدول میکشین، ترتیب میکنین کدامش بیشترین انرژی، کدامش کمترین، از بیشترین به کمترین شما ترتیبش میکنین که کدامش بیشترین انرژی میده و کدامش کمترین انرژی رو میده. و بعد از اون میایید مواد سوخت فسیلی، گاز طبیعی، نفت، زغال سنگ، چوب. گفتم این یک نوع انرژی هست، نه؟ پس وقتی انرژی هست مقدارش به اندازه ژول براتون گفتم. به اندازه ژول با شما باز این رو ترتیب میکنین از بزرگ به کوچک، کدامش بیشترین انرژی رو میده؟ زغال سنگ میده، چوب میده، نفت، گاز، کدامش زیادترین انرژی نظر به یک گرام بر شما میده؟ همین رقم نسبت به کمترین انرژی کدامش میده؟ ترتیبش با شماست. این جدول شما ترتیب میکنین یک جدول جدا و جدول مواد سوخت به شکل جدا. و حالا میریم به درس جدید و عنوان جدید ما. گفتیم که حرارت به چند نوع، ببخشین، انرژی به چند نوع بود؟ به دو نوع، یکی تجدید پذیر، یکی تجدید ناپذیر. پس بیاین نوشته کنیم. انرژی به چند نوع بود؟ دو نوع، تجدید پذیر و تجدید ناپذیر. خب از نامش پیداست. تجدید یعنی چی؟ مجدد. تجدید یعنی مجدد. پذیر یعنی تجدید پذیر، یعنی مجدد پذیر، دوباره ساخته میشه. تجدید ناپذیر یعنی که دوباره ساخته نمیشه. پس کدام نوع انرژی ها را ما داریم که بر شما گفته بودیم که انرژی آفتاب است، زغال سنگ است، گاز است، نفت است، باد است، همه اینا انرژی است، باران است، آب و تمام، کدامش دوباره ساخته میشه؟ یعنی وقتی خلاص شد دوباره به دست میاریم همون رقم با تبدیل فصل و سالها، و کدامش تمام میشه و دوباره ساخته نمیشه؟
یک چیزی رو دقت کنید، تجدید پذیر وقتی دوباره ساخته میشه، مثلا میگی آفتاب، آفتاب دیگه انرژیش تمام نمیشه، درست است که اینکه بگیم که یک سال دو سال استفاده کردیم اما تو ضعیف شده میره، یا اینکه باران میگیم آب شاید خلاص شده دیگه، ما این اق نفوذ استفاده میکنیم آب خلاص میشه، نه، وقتی زمستان دوباره باران میکنه دوباره ساخته میشه، همین رقم باد جو زمین، بر اساس جو زمین دوباره بادها به وجود میای و ابرها. این اینو میگه انرژی های تجدید پذیر، کدامش بود میگم؟ یکی از آفتاب، دیگه چی گفتیم؟ باد، باران، جو، انرژی جو زمین که به همین باعث تولید باد میشه، و چند تای دیگه هم شما میتونین به این اضافه کنین، به این تجدید پذیر آفتاب، باد، باران. خب و تجدید ناپذیر یه تو نیست که هیچ تشکیل نشه، تای میلیون ها سال دوباره تشکیل میشه، به مخاطر خیلی زمان طولانی رو در بر میگیره تا یکی دوباره تشکیل شه، پس میگیم تجدید ناپذیر. میلیون ها سال باید بگذره که اجساد حیوانات، همه استخوان هایش، اجساد برگ ها، اجساد ساقه های درخت، یا تا اینکه تهنشین شون، و میلیون ها سال از یا بگذره که دوباره نفت از به دست بیه یا گاز به دست بیه. پس این جمله انرژی تجدید ناپذیر چی است؟ گاز. جایی که گاز داره استفاده میکنه، استخراجش میکنه، میکنه تا زمانی که خلاص میشه، و این دوباره خیلی زمان طولانی رو میگیره که دوباره ساخته شه. گاز است دیگه. چی است؟ نفت. دیگه چی است؟ زغال سنگ. و انواع انرژی هایی که خودت خلاص میشه، مثلا چوب، ولی دوباره میتونی اون یک خلاص شده دوباره از اونجا ساخته نمیشه، دوباره خودت چیکار میکنی؟ میری اون رو مثلا درخت دوباره از اول ساخته میشه، ولی در جا اتو نیست که سال به سال همون تو دورانی، مثل که باران بباره و آب زیاد شه و آفتاب باشه، انرژی باد که از آفتاب با سولر و اینا رو استفاده میکنی، گاز و نفت و زغال سنگ و یا خلاص میشه، درست است؟ ولی تا میلیون ها سال دیگه دوباره به دست میه. خب میریم به قسمت بعدی ما. چی است؟ انرژی تجدید پذیر خواندیم و تجدید ناپذیر. و در فعالیت دقت کنین، در انرژی تجدید پذیر چی گفته برتان؟ در قسمت فعالیت دقت داشته باشین. به شکل مقابل دقت کنید چگونگی تبدیل انرژی آفتاب را بیان کنید. در هر قسمت شکل مشخص کنید آیا انرژی نشان داده تجدید پذیر است یا غیر. ببین آفتاب دوباره تجدید پذیر است؟ بله. آفتاب، ابر، جو زمین، یا تمامش انرژی هایی است که به زمین داده، مثلا این رویده و تمام این کارها، و تجدید پذیر است. از آفتاب چند تا استفاده کرده و دوباره ای ساخته میشه، آفتابی نیست که خلاص شده، درست است؟ و این شما توضیح میتین و ترتیبش منظم میکنه در کتابچه هایتان. خب شاگرده خوب، یک بار دیگه مرور میکنیم به درس که امروز ما خوانده بودیم. امروز چی رو خواندیم؟ آفرین، گفتیم که واحد اندازه‌گیری انرژی کالوری است، یک کالوری عبارت از 4.2 ژول است، و دیگه خواندیم که منابع انرژی، دو نوع منابع انرژی داشتیم، یکی تجدید پذیر و دیگه تجدید ناپذیر، یکی که دوباره ساخته میشه و یکی که دوباره ساخته نمیشه. تجدید پذیر ما آفتاب است، باد، باران یاد داشت کنید و هر چیز دیگه ای که در ذهن شما آمد در زیر شما نوشته کنید. و تجدید ناپذیر گاز، نفت، تیل و تمام اینا، زغال سنگ که دوباره ساخته نمیشه، مثلا معدن زغال سنگ خلاص شود دیگه تو نیست که با سال دیگه بریم که زغال سنگ بازم اونجا رویده، نه، او دیگه تمام شده، درست است؟ خب شاگردای خوب، کارخانگی شما دو تا فعالیتی گفتم تنظیمش کنین. فعالیت در کتابچه‌های شما با در کتاب‌های شما با مقدارش داده شده، تنها شما تنظیمش می‌کنین، از بزرگ به کوچک اولی ترتیب می‌گیرید و فعالیت دوم در موردش تشریح می‌کنین. خب تا جلسه بعدی، خداحافظ و نگهدار شما.